عزیزان، در این برنامه دو موضوع خیلی جالب را به نشر میرسانیم. اولی که عمران هاشمی بچی فیلم هندی میگه که من حافظ قرآن هستم. में आने से पहले कि आप हाफिज कुरान थे। ये मैंने सुना है। ये دومی که یک پسر عیسوی از دکتر صاحب ذاکر نایک در مورد قرآن پرسان میکنه که سه سوره قرآن شیطانی است، یعنی از طرف شیطان است، که یک جنگ لفظی میان دکتر صاحب ذاکر نایک و این پسر عیسوی صورت میگیرد. پس یک ویدیوی خیلی جالب و جذاب است. ما را تا آخرین لحظات ویدیو همراه باشید. ویدیو ما را لایک بکنید و با نیت ثواب در قسمت کامنت حتما سبحان الله بنویسید. میشه که با این کارتان شما هم داخل صدقه جاریه شوید. عزیزان، این بچی فیلم هندی را حتما یک بار دیدید. نامش عمران هاشمی است. بسیار در فیلم ها عیاش کار میکنه و نقش بازی میکنه. این اتاق از او پرسان میکنه که خبر شدیم که تو حافظ قرآن هستی. در پاسخ عمران هاشمی میگه که بله، من حافظ قرآن هستم. واقعا جالب است که چطور میتواند که یک شخص حافظ قرآن باشد، تمام کلام الله را بر سینه داشته باشد و باز هم این کارها را انجام بده. में आने से पहले कि आप हाफिज कुरान थे। ये मैंने सुना है। ये हाफिज कुरान क्या होता है? कि आप कुरान को बिना पढ़े आप पूरे चीज़ को आप रिसाइट कर सकते हैं, कुरान को. در ادامه یک پسر عیسوی از دکتر صاحب ذاکر نایک پرسان میکنه که چند سوره از قرآن مجید شیطانی است، از طرف شیطان است، که به ترتیب نام میگیرد. بیاین کمی از صحبت‌هایی را بشنویم، کوتاه دوباره برمیگردیم و ترجمه میکنیم انشالله. Al-Kabir, Volume 1, Parts 1 and 2, pages 236 and 239. Ibn Ishaq, Sirat Rasulullah, page number 165-167, says that Muhammad was inspired by the Satan and spoken on behalf of three goddess, Allahat, Al-Uzza and Mannat. عزیزان، این پسر عیسوی میگه که عصر بخیر آقا، از سخنرانی امروز شما درباره هدف زندگی تشکر میکنیم. شما چندین سوره و چندین آیه از قرآن را ذکر کردید. در سوره اسراء آمده که اگر همه انسان ها و جن ها جمع شوند نمیتوانند مانند این قرآن کتاب بیارند. اما در بعضی کتاب های تاریخی مانند تبری، ابن سعد و ابن اسحاق آمده است که پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم تحت تاثیر شیطان قرار گرفت و جملات را درباره سه بت معروف عرب ها یعنی لات، عزی و منات بر زبان آورده و گفت که شفاعت آنان مورد امید است. بعداً فرشته جبرئیل وحی آورد که اون جمله از طرف خداوند نبود بلکه از شیطان بود. سوال ما این است که این حادثه چندین نتیجه در پی دارد. اگر آن آیات شیطانی واقعا گفته شده باشه، پس چالش قرآن در سوره 17 که میگوید کسی نمیتواند مانند قرآن بیاورد، در همان زمان توسط آن آیات شیطانی پاسخ داده شده است. درست است؟ اگر چنین باشه، آیا این باعث نمیشه که درباره بقیه قرآن نیز شک کنیم که آیا واقعا از طرف خداست یا نه؟ نام من دنیل است و در حال مطالعه در موضوعات و در کتاب‌های مختلف در این مورد هستم. دکتر صاحب ذاکر نایک در پاسخ میگه که برادر دنیل سوال بسیار خوب مطرح کردن. او به سوره اسراء آیه 88 اشاره کرد که میگه اگر تمام انسان‌ها و جن‌ها جمع شوند نمیتوانند مثل همین قرآن یا یک کتاب دیگر بیارند که همین مضمون در سوره تور آیه 34 نیز آمده است. اما شما گفتید که طبق بعض منابع تاریخی بخش از قرآن از شیطان بوده است. احتمالاً مطلب را اشتباه میفهمید. دکتر صاحب ذاکر نایک میگه که این فقط یک اتهام بود که مشرکان مطرح کردند و میگفتند قرآن کار شیطان است. در پاسخ به این اتهام آیات نازل شد، از جمله در سوره واقعه آمده است که این کتاب گرامی و محفوظ است و جز پاکان به او دسترسی ندارند. این آیات نشان میده که شیطان هیچ راه به قرآن ندارد. بنابراین این ادعا از طرف مشرکان مکه مطرح شده بود که قرآن ساخته شیطان است. قرآن در پاسخ میگه آیا در قرآن تدبر نمی کنند؟ اگر از سوی غیر خدا بود در آن اختلاف ها و تناقض های فراوان پیدا می کردند. سوره نساء آیه 82. علاوه بر این خداوند بارها چالش داده است. در سوره تور و سوره اسراء می فرماید اگر همه انسان ها و جن ها جمع شوند نمی توانند مانند قرآن کتاب بیارند. پس از او خداوند چالش را آسانتر می کند. در سوره هود می فرماید اگر راست می گویید 10 سوره مانند قرآن بیاورید. پس از او چالش باز هم آسانتر می شود. در سوره یونس می فرماید فقط 1 سوره مانند قرآن بیارید. و در سوره بقره می فرماید اگر درباره آنچه بر بنده خود نازل کرده ایم شک دارید 1 سوره همانند آن بیاورید و همه یاران خود را نیز کمک بگیرید اگر راست می گویید.
و اگر نتوانستید و هرگز هم نخواهید توانست، پس از آتش بترسید که هیزم آن انسانها و سنگها هستند و برای کافران آمده شده است. این یک چالش همیشگی است. افراد زیاد تلاش کردند سوره مانند قرآن بیارند، اما شکست خوردند. زبان قرآن چنان والا و الهی است که هیچ کس نتوانسته همانند او را بیاره. زمانی که قرآن نازل شد، زبان عربی در اوج شگوفایی خود بود و عربها به فصاحت و بلاغت زبانشان افتخار می‌کردند. خداوند فرمود با همین زبان شما قرآن را نازل کرده ایم، پس اگر می‌توانید حتی یک سوره مشابه او را بیارید. Like of the Quran, then Allah makes the challenge easier. Allah says in Surah Hud, chapter number 11, verse number 13, I am giving you more material to attack. Allah says in Surah Hud, chapter number 11, verse number 13, if all the men and the jinns got together, they will not be able to produce 10 surahs like the Quran. Allah makes the challenge easier. Brother, do you want to listen to the answer or not? Yeah, go ahead, please. Sorry. Please go ahead. You are... Later on, actually, I just wanted to add. Brother. Please go ahead, sir. I'll Brother, later on add it. this is not a debate time. No, sir. It's a question answer time. You finish your question is over. Now listen to my answer. So should I add it? Then you give an answer that will be easy for me to understand. But why didn't you add it in the first place? Because it's now you're telling something, then I have to add it. So back. then you go behind the queue and then add. No problem. Go behind the queue and add. No, because there We were have to many give verses it. which was We have saying to. that. I'm they will helping you. post- Okay. Sorry, sir. Please go ahead. Furthermore, it's mentioned Allah makes the challenge easier. Allah says in Surah Yunus, chapter number 10, verse number 38, that if all the men and jinn got together, they will not be able to produce a surah like the Quran. Allah makes it much more easier. In Surah Baqarah, chapter 2, verse number 23 and 24, Allah says that وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. And if you are in doubt as what we have revealed to our servant Prophet Muhammad from time to time, produce a surah somewhat similar, مِّن مِّثْلِهِ. دکتر صاحب ذاکر نایک میگه که برخی از سوره های قرآن فقط چند آیه و حتی حدود 10 کلمه دارند. بسیاری از افراد تلاش کردند اما موفق نشدند. اگر فکر میکنی که قرآن از سوی غیر خداست، خودت هم کوشش بکن، سعی بکن، تلاش بکن یک سوره مانند او بیاری، چرا که یک چالش قرآن است. هیچ کس نتوانسته این کار انجام بده و شما نیز این کار انجام دادن نمیتونید. آقای نایک میگه امیدوار هستم پاسخ سوال شما را داده باشم. عزیزان، اگر از ویدیو خوشتان آمد فراموش نکنید که ویدیو را لایک بکنید، کانال ما را اگر تا به حال سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید و در قسمت کامنت به نیت ثواب به خاطری که ویدیو وایرال شود و شما هم داخل صدقه جاریه شوید سبحان الله بنویسید. تا دیدار بعد، اوقات و لحظات همتان خوش. خدا نگهدار.